Page 134, building vocabulary using the dictionary. Word families. Okay, word families. Word families are a group of similar words that include noun, verb, adjective, and adverb. How to find? Look in above below the definition of a word to find other words. word فامیلی ها دخترای یک گروهی از لغت های تقریبا همانند می باشد و اینا شامل نون ها، ورب ها، ادجکتیو ها و ادورب ها میشه. چی رقم شما باید همین ورد فامیلی ها رو پیدا کنین؟ در داخل بالا و پایین definition یا تعریف یک لغت نگاه میکنین و بقیه فرما رو میتونین پیدا کنین. به طور مثال correct حالت وربش میشه correct، adjectiveش میشه correct، nounش میشه correction و adverb میشه correctly و این هست فرم های بقیه ازو. شما هم همیشه وقتی که بخواید بقیه فرم لغت پیدا کنین در داخل definition بالا و یا پایینش نگاه کنین پیدا میشه. خب الان من یک تمرینش کار میکنم برای شما. پارت A گفته که circle the correct word form in each sentence. Use the definitions above to help you. Number 1 special, number 2 locate, number 3 specialize, number 4 location, number 5 special, number 6 located and number 7 especially. اینا چیزایی که شما باید بنویسین. بقیه تمریناش دختر شما کار میکنین و من برای شما عکس میفرستم. Page 136 grammar. Past of be simple past affirmative statements یعنی simple past tense. خب simple past tense shows an action that happened in the past. گفته که عملهای نشان میده که در گذشته اتفاق افتاده و structure از او subject plus the second form of the verb plus complement yes statement یا affirmative از دخترها. وقتی که بخواین اون منفی کنین subject plus did plus not plus the first form of the verb plus complement و اگه بخواین اون رو interrogative کنین did plus subject plus first form of the verb plus complement. به طور مثلا she came late او خانم دیر آمد. وقتی که بخوایم منفی کنیم میگیم که she didn't come late او دیر نیامد و اگه بخوایم که سواله کنیم میگیم did she come late آیا او دیر آمد. یه میشه از قسمت simple past. خب الان قسم ما دو رقم داریم، یکی regular verb داریم و یکی irregular verb داریم برای simple past. Regular it means having some rules to be changed into past form. فکر که یعنی یک قانونایی داره وقتی که شما میخواین اون رو تبدیل به گذشته کنین. و irregular یا بی‌قاعده یعنی not having some rules to be changed into past forms. فکر که هیچ قانونی نداریم برای اینکه اونا رو بخوایم به past form تبدیل کنیم. برای regular دی و ایدی اضافه میشه بعضی وقتا و برای irregular حالت اصلا تبدیل میشه. مثلا eat میشه ate، come came، put put، cut cut. یعنی بعضی قانون هایی که شما اونا رو باز بدن میخوانین. خب برای از irregular ها ولی شما همیشه یا دی اضافه میکنین یا ایدی اضافه میکنین. مثلا dance یک دی اضافه کردین شده danced، agree شده agreed و بعضی وقتا شما ایدی اضافه میکنین. مثلا open یک ایدی اضافه میکنین میشه opened یا add میشه added و این میشه کلن simple past tense. خب در قسمت تمرین های از این دختر تمرین ها را کار میکنین شما و بعد من برای شما عکساش میفرستم. شما باید اینا را مرتب کنین. مثلا اولش گفته که you were yesterday be. خب این چی رقم ما باید بنویسیم؟ مثلا می‌نویسیم where were you yesterday و بقیه‌شم شما می‌نویسین و من بعد برای شما عکسایش رو میذارم. خب ما داریم یک اسکیل دیگه ای داریم در قسمت صفحه 139 pronunciation ed endings. ed endings کلا ما وقتی که همیشه در ای و دی ختم میشه می لغت ما برای حالت گذشته ما کلا سه حالت داریم، یکی که تی تلفظ میشه، یکی که دی تلفظ میشه و یکی که ات تلفظ میشه. اگر در لغت شما در حرفای F, K, P, C, H, S, H و G, H ختم شده بود او را تی تلفظ میکنین. اگر در تی و دی ختم شده بود او را ات تلفظ میکنین. مثلا need در چی ختم شده؟ در دی ختم شده، وقتی که میخواین تلفظ کنین میشه needed. و اگه به غیر از این دیگه چیزا بود اونا را دی تلفظ میکنین. مثلا stay میشه stayed و همچین چیزایی. خب این هم میشه از قسمت pronunciation شما و تمرین های زیر دختر را کار میکنین. من برای شما عکس میفرستم. Page 140 speaking skill using open questions. استفاده کردن از سوالهای باز.
خب using open questions general questions we have two types of questions open questions and closed questions open questions means WH words and closed questions means yes no question دخترها نگاه کنین کلا ما دو رقم سوال داریم یکی open question یکی closed question open question ها همون WH word ها یا informative question ها می باشه و closed question ها همون yes no question هایی که شما فقط با yes no جواب میدین خب برای WH words مثلا how when what این بعضی چیزا استفاده میکنیم و این قسمت ما یک نوت داریم گفته که in open questions you should give information in conversation it's better to use open question خب گفته که در open question ها شما باید معلومات بدین یعنی وقتی که از WH word استفاده میشه خب باید معلومات بدین و در داخل محاوره ها این بهتره که شما از open question استفاده کنین نه yes no question خب در قسمت تمرین های از این دخترها گفته که part A listen to the conversation complete the questions then practice with a partner خب من میخوانم شما باز میگیرین how was دومی میشه what was the food like سومی میشه how was چهارمی میشه what پنجمی میشه like ششمی میشه how was و صفحه بعدیش consider the ideas گفته که what does these advertisements show about London check the things below then share with a partner خب دخترها این قسمت شما باید 1 4 5 6 7 را چک کنین و من بعد برای شما عکس‌ها را میذارم